خورشید شعله‌ور شد و ما منتظر شفق قطبی هستیم. خورشید با یک انفجار عظیم فعالیت‌های پرانرژی خود را آغاز کرده است. در اوایل ماه اکتبر، یک شعله خورشیدی بسیار قوی به همراه پرتاب جرم تاجی به سمت زمین روانه شد. این شعله خورشیدی که جزو قدرتمندترین شعله‌های خورشیدی ثبت شده در 30 سال گذشته است، می‌تواند باعث ایجاد طوفان‌های ژئومغناطیسی در روزهای آینده شود. شعله‌های خورشیدی و پرتاب جرم تاجی پدیده‌های طبیعی هستند که در طول چرخه فعالیت خورشید رخ می‌دهند. این پدیده‌ها از لکه‌های خورشیدی سرچشمه می‌گیرند که مناطق پرانرژی و مغناطیسی روی سطح خورشید هستند. هنگامی که میدان‌های مغناطیسی این لکه‌ها با هم برخورد می‌کنند، انفجارهای قدرتمندی رخ می‌دهد که منجر به ایجاد شعله‌های خورشیدی و پرتاب جرم تاجی می‌شود. پرتاب جرم تاجی شامل میلیاردها تن ذرات خورشیدی است که با سرعت زیاد به سمت زمین حرکت می‌کنند. هنگامی که این ذرات به میدان مغناطیسی زمین برخورد می‌کنند، باعث ایجاد طوفان‌های ژئومغناطیسی می‌شوند. این طوفان‌ها می‌توانند بر ارتباطات رادیویی و ماهواره‌ای تأثیر بگذارند و همچنین باعث ایجاد شفق‌های قطبی زیبا در آسمان شوند. دانشمندان پیش‌بینی می‌کنند که در روزهای آینده شاهد طوفان‌های ژئومغناطیسی قوی باشیم و شفق‌های قطبی در ارزهای جغرافیایی پایین‌تر نیز قابل مشاهده باشد. این رویداد فرصت بسیار خوبی برای علاقه‌مندان به نجوم است تا شاهد یکی از زیباترین پدیده‌های طبیعی باشند. با این حال، لازم به ذکر است که طوفان‌های ژئومغناطیسی قوی می‌توانند بر شبکه‌های برق و ارتباطات تأثیر بگذارند. بنابراین دانشمندان و مهندسان در حال رصد دقیق این رویداد هستند تا بتوانند اقدامات لازم برای کاهش اثرات احتمالی آن را انجام دهند.